سلام. امروز میخوام توی این هوای بهاری و خنک یه سوپ لذیذ و خوشمزه درست کنم. بریم با هم مراحلش رو ببینیم. دو تا پیاز رو که پوستشون رو گرفتم و خیلی ریز خورد میکنم. به این اندازه کاملا ریز خورد میکنم. چند تا دونه سیر رو پوست میگیرم و ریز ریز خوردش میکنم. برای اینکه سیر به دستم نچسبه و بتونم ریز خوردش کنم کمی بهش نمک اضافه میکنم. جعفری یا پوست لیمو بودنش واجب نیست. در آخر کار برای تزیین روی سوپه. درسته که عطر و طعم جعفری یا پوست لیمو خوشاینده. اگه باشه استفاده میکنم. اگه نبود ساده تزیین میکنم. قارچ رو نازک خورد میکنم. یه مقدار آب لیمو روی قارچا میریزم که سیاه نشه و همچنین خوش طعمش بکنه. یک قاشق کره، یه مقدار روغن مایع، پیاز رو 5 دقیقه تفت میدم تا کمی سبک بشه و تغییر رنگ بده. پیاز کمی طلایی شده. سیر رو بهش اضافه میکنم. سیر رو از اول با پیاز تفت ندادم چون سیر زود میسوزه.
وقتی سیر و پیاز طلایی شد، قارچ رو بهش اضافه میکنم. شوید خشک، 2 قاشق غذاخوری. آرد گندم 5 قاشق غذاخوری. فلفل قرمز یا پاپریکا، نمک. آرد باعث قوام این سوپه. سوپ رو غلیظ و خوشمزه میکنه. بعد از اینکه آب قارچ کشیده شد، 1-2 دقیقه همه مواد رو با هم تفت میدم. تقریباً به اندازه 4 الی 5 لیوان آب قلم میریزم. اگه داشته باشم آب مرغ میریزم. نباشه همین آب قلم. با شعله بالا میذارم تا بجوشه. وقتی به جوش اومد زیرش رو کم میکنم. به مدت 40 دقیقه زمان میدم تا بپزه. تا سوپ میپزه سسش رو آماده کنم. خامه 50 گرم، پنیر خامه‌ای 50 گرم، نصف لیوان شیر برای رقیق کردن خامه و پنیر، یا کمتر یا بیشتر. چهل دقیقه گذشته، وقتشه که سس رو به سوپ اضافه کنم. شعله رو خاموش میکنم تا سوپ از جوشیدن بیفته. برای اینکه سس به دمای سوپ نزدیک بشه، 1-2 قاشق از سوپ به سس اضافه میکنم و هم میزنم. اگر سوپ در حال جوشیدن باشه و این سس رو اضافه کنم، چون خامه و شیر داره داخل سوپ میباره. سوپ کاملا از جوشیدن افتاده و سس هم تقریبا به دمای سوپ نزدیک شده. سس رو اضافه میکنم. خوب هم میزنم تا همدما بشن. دوباره زیر شعله رو روشن می کنم با حرارت متوسط به مدت 15 دقیقه تا سوپ جا بیفته. تا سوپ آماده میشه چند تا تیکه نان باگت رو توی روغن برشته می کنم.